سلام علیکم. سلام باشی. خدا قوت. زنده باشی شما هم چه خوبی. سلام. ماشینتون چیه؟ بنز 10 سیلندره ماشین. انشالله همیشه سفراتون بی خطر. این قطعه رداکس رو شما کی نصب کردین؟ تقریبا 1 سالی میشه که نصبش کردیم. راضی بودین؟ بله خدا رو شکر. از نظر مصرف سوخت، از نظر شتاب ماشین و دود کردنش کلا قطع شده این ماشین خدا رو شکر. دستگاه رو که تا حالا تعمیر یا تعویضی ندیدین؟ تا حالا هیچ دستی به دستگاه نذاشتیم. همون که از روزی که نصب شده همونطور بوده تا الان. میشه راهنمایی کنین کجا نصب میشه این قطعه؟ قسمت بالای موتور سمت پمپ، بالای پمپ نصب شده که یه لوله آبم میاد، از توش لوله آبم دور میزنه، از یه سمت گازوئیل میاد در میاد، از یه سمت آب میاد و خروج میشه. نصب این قطعه چقدر طول کشید؟ تقریبا 1.5 ساعت الی 2 ساعت طول کشید. کلا با این شلنگ و نصبش و همه 1.5 ساعت الی 2 ساعت طول کشید.